امروز میخوایم با هم این کیف خوشگل رو ببافیم. آسترکشی کیف رو هم کامل بهتون آموزش دادم، پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. این کیف جزو زیباترین کیف هایی هست که شما با نخ رافیا میتونین ببافین. ضمناً من روی کفی آماده آموزش دادم، پس نحوه باف روی کفی رو هم یاد میگیرین. با یه آموزش جذاب دیگه در خدمتتون هستم. برای بافتن این کیف باید از نخ کاغذی استفاده کنید، نخ کاغذی یا نخ رافیا. بعد من دارم روی کفی آماده این کیفم رو میبافم. اگر شما بخواید کفی آماده روش کار کنید، کفی رو تهیه کنید تا روش باف روی کفی آماده رو هم یاد بگیرید. و اگر میخواین کلاً کارتون بافت باشه، یعنی کفی هم بافت باشه، آموزش کفی بیزی داخل کانال هستش. و طبق عکس بنر اگه بخواین کیفتون اون اندازه در بیاد، حدود 35 تا زنجیره بزنید و 4 الی 5 رج هم کفی رو ببافید. برای بافتن این کفی های آماده ناکنید این قسمتی که چرم داره از این طرف نمد خورده، از این طرف چرم. این طرفی که چرم داره باید سمت خودتون باشه. بعد کار رو هم از این گوشه شروع کنید که کیفتون هم در انتها از این گوشه تموم بشه و کارتون تمیز در بیاد. قلاب رو ناکنید داخل سوراخ کفی بکنید و نخ رو روی قلاب گیر بدید، بکشید سمت خودتون و شروع به بافتن کنید. مدل بافت کلاً پایه کوتاه هستش. حالا چون من دارم روی کفی آماده میبافم، بهتون میگم که باید چجوری این سوراخ‌ها رو پر کنید. نکنید داخل این الان ما نخ رو وصل کردیم به کفیمون، پس جزو بافت اولیه‌مون حساب نمیشه. کنار همین 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافیم. قلابی که من دارم باش میبافم قلاب شماره 2.5 هستش. دیگه حالا ببینید با چه قلابی میتونید ببافید این نخ رافیا رو، چون یک مقداری نخش دست رو اذیت میکنه. خب الان نکنید من 2 تا پایه داخل یک سوراخ بافتم. حالا میرم دوباره داخل خونه بعدی هم همین کار رو تکرار میکنم. این نخ اضافه شروع کارم رو هم میارم داخل بافتم و داخل هر سوراخ کفی 2 تا پایه کنار هم میزنم. اگر کفیتون مستطیل هست، قسمت‌های گوشه کفی رو 3 تا بزنید. خب کفی مستطیل اون گوشه هاش تو قسمت، فقط هم قسمت گوشه 3 تا پایه کنار هم بزنید، بقیه رو 2 تا کنار هم بزنید. پس کل سوراخ‌های کفی رو به این صورت ببافید. 1 و این هم 2 میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب به سر رج که میرسیم، نکنید بافت رو به اولین خونمون، یعنی اینجا، به این صورت با پایه کوتاه وصل میکنه. بست لازم نیست بزنیم. خب حالا میخوام بریم بدنه کیفمون رو ببافیم. مدل بدنه بافت پایه متوسط هستش، یعنی نخ رو دور قلاب میندازیم و نکنید میایم از داخل این خونه، اینجا این 2 تا نخ رو میگیریم و به شکل پایه متوسط میبافیم. یعنی الان 3 تا نخ روی قلاب داریم که این 3 تا نخ همزمان با هم یکی میشن. به این صورت دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم، میریم داخل خونه بعدی، یعنی اینجا بافت رو دوباره تکرار میکنیم. کل بافت بدنه به شکل پایه متوسط هست. فقط نختون رو بکشید که یک کمی بافتتون جمع‌تر بشه، چون نخش رافیا هست. بهتره که این کار رو انجام بدید. نکنید به این صورت. بافت به این صورت در میاد. بافت بدنه به این صورت هستش. یک بار دیگه من تکرار میکنم براتون. نخ رو دور قلاب بندازید. خب بیاید روی این پایه‌ای که دارید، روی هر پایه یک بار بافت بزنید. الان روی این پایه به این صورت نخ رو میندازیم روی قلاب. 3 تا نخ روی قلاب هست که به شکل همزمان با هم یکی میشن. به این صورت کامل میبافیم تا دوباره برسیم به سر رجمون. خب من رسیدم به سر رجم. خب اینجا دیگه پایه بست یا پایه کوتاه نمیزنم که 2 سر بافتم به هم وصل بشه. به شکل دور بافی کارم رو ادامه میدم. نکنید بافت ما پایه متوسط بود دیگه. نخ رو روی قلاب میندازم و میام از داخل این خونه، اینجا که یعنی شروع کارم بوده، 2 تا نخ رو میگیرم و بافتم رو ادامه میدم با بافت پایه متوسط. به این صورت دوباره نخ دور قلاب میام روی خونه بعدی از اینجا و
کارم رو ادامه میدم. خب این میشه کل بافت بدنه کیف. روی هر پایه‌ای که دارید یک پایه متوسط ببافید. به سر رج که میرسید دیگه لازم نیست که پایه بس یا پایه کوتاه بزنید. خب الان کیف من تقریبا کامل شده. کفی کیف من 25 سانت بود و من ارتفاع کیفم رو 20 سانت بافتم. روی عکس بنر اگه دقت کرده باشین یه حلقه هایی به این صورت روی کیف کار شده. خب این برای بند کیف هستش. برای کارگزاری این حلقه ها بافتتون رو نکنید از این قسمت کنج گفتن تموم میشه دیگه، چون ما کفی رو از این قسمت شروع به بافتن کرده بودیم. حالا این قسمت که تموم شد، این رج کامل شد، برای رج بعد 4 الی 5 تا خونه از این قسمت ببافید بیایید به سمت بدنه کیف. بعد باید یک فضایی برای این قسمت درست کنید که این حلقه ها داخل این فضا قرار بگیره و جای بند برای کیفمون درست بشه. حالا برای درست کردن اون فضا نکنید 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و از قسمت پایین 1 2 خونه رو رها کنیم، داخل خونه سوم بافتمون رو میبافیم. بافت هم به شکل پایه بست بود. نکنید الان اینجا یک فضایی ایجاد شده که این حلقه میره داخل این فضا به این صورت. نکنید به این صورت قرار میگیره. بعد یک بستی همین حلقه داره که از این طرف به این صورت سفت میشه و حلقه رو کاملا روی بافتمون فیکس میکنه. حالا نصب کردن حلقه رو من دوباره براتون توضیح میدم. فقط خواستم بهتون بگم که الان این 2 زنجیره‌ای که ما زدیم باعث شد یک فضایی به این صورت اینجا ایجاد شد که بعدا میتونیم بند کیفمون رو روش وصل کنیم. حالا بافتمون رو میبافیم. خب از این طرف نگاه کنید، من از این قسمت کنج 1 2 3 4 5 تا خونه بافتم، بعد این حلقه رو ایجاد کردم. از این طرف هم به همین صورت این قسمت کنج رو در نظر بگیرید. 1 2 3 4 5. خب 5 تا خونه از اینجا میشه، 2 تا خونه فاصله انداختم، یعنی تا این قسمت من باید ببافم. اینجا این خونه رو یک نشانگر بذارید که بدونید کجا هستش. از اینجا از این قسمت تا اینجایی که نشانگر گذاشتین رو به شکل پایه بست که پایه متوسط که بافت بدنه کیف بود ببافید و همینجا دوباره یک حلقه مثل اینجا برای این قسمتی که برای بند کیف هست این رو دوباره در نظر بگیرید و ببافید. خب الان من بافتم رو کامل تا اینجا بافتم. میخوام یک فضای دیگه این قسمت بافتم ایجاد کنم. مثل این طرف 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 و از پایین 2 خونه رها میکنم، داخل خونه سوم 1 2 داخل خونه سوم دوباره بافتم رو ادامه میدم. خب حالا این طرف بافتم کامل شده، پایه هام رو دوباره میبافم و دقیق روبروی این پایه‌ای که داشتم اینجا این فضای خالی که اینجا ایجاد شده دقیق روبروش یک فضای خالی دیگه این طرف باید درست کنید. دوباره پایه ها رو ببافید، به این قسمت که رسیدین یک فضای خالی هم اینجا ایجاد کنید و 3 4 تا خونه رو ببافید. این قسمت کارتون تمام میشه و باید یک رش پایه کوتاه روی این قسمت ببافید و بعد حلقه ها رو کار بذارید. خب نگاه کنید من این رج رو کامل کردم و این فضاهای خالی که ایجاد کردم برای حلقه ها دقیق روبروی هم هستن. نگاه کنید به این صورت. بعد که به این قسمت باف رسیدید یک رج پایه کوتاه روی تمام پایه هایی که دارید ببافید و بافت کیف کامل میشه. این کار رو انجام بدید تا طریقه نصب کردن اون حلقه ها رو هم بهتون یاد بدم. نگاه کنید از همینجا که کنج کار هست الان من باید یکی دیگه خونه ببافم، بعد روی این پایه هایی که دارم بافت پایه کوتاه انجام بدم. نکنید به این قسمت که رسیده آخرین خونه رو حسابی بکشید که کارتون یه ذره جمع‌تر بشه. بعد از همین قسمت شروع کنید به این صورت بافت پایه کوتاه روی این پایه متوسط هایی که از رج قبل داشتید پایه کوتاه ببافید. حالا عکس بنر رو که من دیدم یه حالتی مثلا این نخ رو داخل سوزن کشیده و داخل این خونه ها رو با نخ و سوزن پر کرده. حالا میتونید به اون روش انجام بدید یا اینکه کلا مثل من یک رج پایه کوتاه روی مدلتون ببافید. نکنید به این قسمت هایی که فضای خالی هست رسیدید 2 تا زنجیره زده بودیم دیگه، روی این زنجیره ها رو به این صورت پایه کوتاه بزنید. یکی، این 2 تا و حالا هم روی این پایه متوسط. نکنید این فضای خالی به این صورت میشه.
پس پای کوتاه رو ببافید تا اینجا و اینجا نختون رو قطع کنید. چسب پس استفاده کنید که این کاملا فیکس بشه. خب نکنید به این صورت به هم وصل شدن، اینا دقیق روبروی هم قرار گرفتن. خب بعد یه حلقه آسان باز شو، نکنید به این حلقه ها میگن حلقه های آسان باز شو. یه دو تا حلقه، یکی اینور کار شده بود یکی هم اینجا. بعد این حلقه ها رو روی این قسمت ها باید به این صورت کار بذارید. خب یکی اینجا یکی اینجا. بعد یک بند هم حالا یا بند چرم استفاده کنید مثل عکس بنر، یا بند ببافید و وصل کنید به این قسمت. بندی هم که میخوایم ببافید باید حتما از فانوسی استفاده کنید. خب من دو طرف کار رو نکنید از این حلقه ها کار گذاشتم و یک بندی میبافم داخل این فانوسی. بندم رو فیکس میکنم و زمانی که کارم کامل شد نکنید این فانوسی از این قسمت به این صورت باز میشه و در آخر هم به این صورت روی این حلقه کار گذاشته میشه. برای بافتن بند 5 تا زنجیره بزنید. 1 2 3 4 و 5. خب حالا از زنجیره 4م شروع کنید. روی این زنجیرهایی که زدید بافت پای کوتاه انجام بدید. روی هر زنجیره یک بافت پای کوتاه انجام بده. خب رج اول رو که بافتین میتونید زنجیره بزنید یا بدون زدن زنجیره کار رو برگردونید و روی این 4 تا پای کوتاه رج قبل دوباره شروع به بافتن پای کوتاه کنید. 1 2 3 و این هم 4. دوباره یک رج دیگه روی این 4 تا پای کوتاهمون یک رج دیگه پای کوتاه میبافیم. خب این رج رو که بافتین باید این کارمون رو گرد کنیم. نکنید بافت رو برگردونید سمت خودتون. خب قلاب رو داخل این خونه بکنید. بعد نخ رو روی قلاب گیر بدید از داخل این خونه و نخی که روی قلاب هست رد کنید. به این صورت کارتون گرد میشه. به این صورت میشه بافت. خب حالا ادامه بافت چه صورت هست؟ کار به خونه اول نداشته باشید. کار به این خونه نداشته باشید. 4 تا خونه بعدی رو به شکل پایه کوتاه ببافید. این یه خونه، این 2 تا. ناکنید پایه کوتاه وقتی میبافید باید 2 تا نخ رو با هم بگیرید و ببافید. این 3 تا و این هم 4 تا. الان ما 4 تا پایه کوتاهمون رو بافتیم به این صورت. خب دوباره شروع میکنیم از این قسمت. از این پایه کوتاه اولمون نکنید 2 تا نخ رو با هم بگیرید و دوباره شروع به بافتن پایه کوتاه کنید. این یک بار. دوباره خونه بعدی نکنید این 2 تا نخ رو با هم بگیرید. این 2 بار. دوباره 2 تا نخ بعدی. این 3 بار و این هم 4 بار. الان ما 4 تا خونه رو بافتیم. دوباره رسیدیم به سر رجمون. نکنید ما به شکل دور بافی، گرد بافی داریم این بند رو میبافیم. دوباره نکنید ما 4 تا پایه داریم اینجا. این 1 2 3 و این هم 4. دوباره شروع میکنیم این 4 تا پایه رو میبافیم و تا اون ارتفاعی که مد نظرمون هست، اون اندازه‌ای که می‌خوایم بلندای بندمون باشه به همین صورت ببافید. خب من الان بند کیفم رو بافتم. باید قسمت پایان کارم رو 2 الی 3 وجه پایه کوتاه ببافم مثل قسمت شروع کارم که بتونم راحت داخل این فانوسی بافتم رو کار بذارم. برای این کار شروع میکنم دوباره یک رژ پایه کوتاه روی این پایه هایی که داشتم دوباره میبافم. 1 2 و این هم 3. آخرین خونه رو هم میبافم و به این صورت میشه بافتم. حالا میتونید یک زنجیره بزنید برگردید و بدون زدن زنجیره دوباره کار رو برگردونید روی این 4 تا پایه کوتاهی که داشتید دوباره پایه کوتاه ببافید. 1 2 3 و این هم 4 میخونه. نکنید مثل شروع کارمون شده، مثل این سر بندمون شده. خب حالا اینجا نخ رو قطع میکنیم و بند رو داخل فانوسی کار میذاریم. خب برای کار گذاشتن بند داخل فانوسی رو چسب بریزید. من خودم برای تمام کیفایی که از فانوسی استفاده میکنم برای بندشون حتما چسب میریزم که مطمئن بشم کارم کاملا فیکس و سفت میشه. بعد بند رو به این صورت داخل این فانوسی قرار بدید، قشنگ فشارش بدید. بعد از این اسپری هم استفاده کنید و در آخر هم این پیچ هایی که واسه یه فانوسی هست رو بذارید داخل این جای پیچ ها و کاملا سفت کنید و بندتون کامل میشه. این طرف رو هم به همین صورت
وصل کنید و در آخر به این دو قسمت حلقه بند رو وصل کنید. خب من این بند رو روی این فانوسی ها وصل کردم و به این صورت روی این قسمت های حلقه قرارش میدم و کارم تموم میشه. به این صورت میشه. خب میرسیم به مرحله آستر کشی. برای آستر میتونید از هر پارچه‌ای که مد نظرتون هست استفاده کنید. حالا آستر سوزنی باشه، الگانس، رویال یا ساتن. اینی که من دارم استفاده میکنم ساتن هستش. خب برای اندازه‌گیری آستر رو به این صورت دلار روی هم قرار بدید و طول و عرض کیفتون رو اندازه بزنید. عرض کیف من معذرت میخوام طولش 29 سانته. خب ولی من آسترم رو 30 سانت در نظر میگیرم، چون 1 سانت هم برای جای دوخت از دو طرف نیم سانت در نظر میگیرم که میشه با هم میشن 1 سانت و طول کیفم هم 29 بود، به اضافه 1 سانت میشه 30 سانت. پس من این طول آستر رو 30 سانت در نظر میگیرم. خب برای عرض آستر نگاه کنید، آستر از داخل از این قسمت پایین حلقه باید دوخته بشه روی کیف. پس ما از اینجا اندازه میگیریم، از این قسمت تا این قسمت شده 20 سانت. پس یک مستطیل به اندازه یعنی عرض کارمون 20 و طول 30 برش میزنیم که دولا باید باشه. البته این فراموش کردم بگم آستر من چون ساتن هست باید حتما یک لبش به این صورت برگرده و دوخته بشه و پس من 20 رو بیشتر در نظر میگیرم، حدود 21 تا 22 سانت در نظر میگیرم که این جای دوختم هم حساب میشه. خب این آستر اصلی کیف ما هستش. خب باید این لبه و این لبه رو برگردونید به سمت داخل بدوزید که نخکش نشه. بعد اگر بخواید روی آسترتون یک جیب هم بذارید، یک مستطیل به اندازه‌ای که مد نظرتون هست برش بزنید. الان این مستطیلی که من برش زدم 21 در 16 هستش. خب من جای دوخت رو هم در نظر گرفتم. وقتی که اینو برش زدم به این صورت برمیگردونم، لبه هاش رو کامل چرخ میکنم که نخکش نشه. بعد که این کار رو انجام دادم میارمش روی آستر اصلی و از این قسمت بالا یه چیزی نکنید، از این قسمت بالا باید یه چیزی در حدود مثلا 5 سانت فاصله داشته باشه. 5 سانت فاصله میدم، میارم از این قسمت اینو روی آستر اصلیم از سه طرف میدوزمش. خب دقیق باید طوری قرار بگیره که این دو طرف اندازش به یک قسمت باشه، یعنی مثلا اینور 5 سانت نباشه اینور 4 سانت. این مستطیل رو طوری قرار بدید که دو طرف تراز باشه. بعد میام از سه طرف این جیبم رو از این قسمت، از اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا و از این قسمت تا این قسمت میدوزم روی آستر اصلی. بعد که این کارو کردم دوباره این آستر رو به این صورت روی هم قرار میدم و دو طرف آستر رو این قسمت و این قسمت رو هم میدوزم تا آسترم کامل بشه. بعد روی کیف داخل کیفم میدوزمش. خب نکنید آستر من الان کامل شده. این هم جیبی هستش که برای داخل آستر دوختم و زمانی که میخوام به داخل کیف فرض کنم این حلقه رو باز کردم که اذیتم نکنه. بعد از اینکه آستر دوختم دوباره کار میذارمش. بعد برای دوختن آستر رو نکنید به این صورت بذارید داخل کیف و از یک گوشه از مثلا از این طرف جاش رو کامل مشخص کنید و از زیر این حلقه با کوکای ریز با یه نخ سفتی مثل نخ مرسریزه یا نخ لحاف‌دوزی که سفت باشه، هم رنگ این آسترتون باشه، این رو به داخل کیفتون وصل کنید. و اگر بخواید که درب کیفتون با مگنت وصل بشه به هم، میتونید از مگنت‌های دوختنی استفاده کنید. قبل از اینکه آستر رو به داخل کیف بدوزید این مگنت رو باید جاش رو دقیق مشخص کنید که روبروی هم باشن. به این صورت روی آستر بدوزید، بعد این طرف رو هم دقیق روبروش بدوزید و در آخر آستر رو داخل کیف بدوزید و بعد این حلقه‌ای رو که باز کرده بودید دوباره روی کیفتون تار بذارید. خب این هم کامل شده یه کیف هستش. اگه بخواید به این صورت منگوله درست کنین، آموزش درست کردن منگوله تو هایلایت آموزش‌های کوتاه هست، از اونجا میتونید نگاه کنید درست کنید، وصل کنید به یک زنجیر و وصل کنید به این حلقه. این هم داخل کیفمون هستش. من براش مگنت هم دوختم که درب کیف کامل بسته بشه به این صورت. خب این هم از آموزش این کیف قشنگمون. امیدوارم که ببافین، لذت ببرین. لایک، کامنت، سیو و شیر یادتون نره.